درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز جمعه 15 می 2026 هست و آخرین روز هفته. توی این هفته که گذشت ما 3 روز معاملاتی بیشتر نداشتیم، دوشنبه، سه‌شنبه و چهارشنبه. پنجشنبه و جمعه رو من معامله نگرفتم به خاطر اینکه من تا چهارشنبه حدوداً 6 تا ریوارد مثبتم رو گرفتم و دیگه نخواستم که حسابم رو به چالش بکشم و تونستم که اون ضررهایی که کرده بودم رو جبران بکنم. خدمتتون عرض شود که وقتی حساب کتاب داشته باشه، روی برنامه کار بکنید، من 3 هفته چالش داشتم، هی بالا پایین بالا پایین. آخرش بعد از این 3 هفته، یعنی هفته آخر، من با 4 تا ضرر، 2 تا ضررم از قبل، 6 تا ضرر کامل عقب بودم. اما وقتی شما رو دور حالا برد بیفتید یا وقتی سود بکنید، من 3 روزه کل اون ضررها رو جبران کردم. درسته حالا چالش داشتم تو همون 3 هفته هم هی سود میکردم هی ضرر میکردم، ولی نهایتا 6 تا ضرر داشتم دیگه و این 6 تا ضرر رو توی 3 روز تونستم که جبران بکنم و برگردم به اون حالت و روال عادی که حالا ایشالله توی هفته آینده و هفته پیش رو بتونیم که این رشدمون رو مستمر ادامه بدیم. یه مقدار صبوری میخواد، یه مقدار خدمتتون عرض شود که همت و پشت کار میخواد که قطعا ما داریم و این کار رو انجام میدیم. فقط بیخیال نباید بشیم دیگه، این باید هی انجام بدیم. درسته هی برمیگردیم عقب، هی دوباره میایم جلو، هی زمین میخوریم، هی باید استمرار داشته باشیم، مستمر کارمون رو ادامه بدیم تا بتونیم که به اون موفقیتی که مد نظرمون هست برسیم. تو هر کاری همینه، تو هر کاری شما وقتی مستمر با پشت کار ادامه بدین و از شکستاتون روحیتون رو نبازین و عقب نشینی نکنید، میتونید که سریعا برگردید به اون حالت عادی و اون استمرار کار خودشو میکنه. شما به اون استمرار چاشنی زمان هم اضافه بکنید، این مکمل هم هستن و انجام میشه. ببینید کار سخت زمان میبره، کار حتی غیر ممکن یه مقدار بیشتر زمان میبره. زمان همه چیز رو حل میکنه. شما ممکنه این مقدار بیشتر طول بکشه ولی کارتون رو انجام میدید. مهم اینه که استمرار داشته باشید و کارتون رو مستمر ادامه بدین حتی وقتی که شکست خوردید. این راز موفقیته که خیلی انجامش نمیدن دیگه. 3 تا مرحله داره موفقیت: کاشت، داشت، برداشت. شما توی مرحله کاشت یعنی اینکه اون اقدام رو انجام بدی، تو مرحله داشت یعنی پرورش بدی اون چیزی که داری یاد میگیری، اون کاری که داری انجام میدی رو پرورش، که اکثر مردم تو این پرورش دادنه جا میزنن دیگه. خیلی شکست میخورن، عقب نشینی میکنن، میبینن نمیشه. چرا نمیشه؟ به خاطر اینکه زمانو چاشنیش نمیکنن، اون سیر تکاملیه رو چاشنیش نمیکنن که باید زمانی بگذره سیر تکاملی طی بشه. باید همش بستگی به اون کاره داره دیگه. بعضی از کارا اون سیر تکاملی زمانشون کمتره، بعضیا بیشتره، باید شما بیشتر زمان بذارید. مهم اینه که استمرار داشته باشید. از یک زمانی به بعد دیگه اون خودشو نشون میده. اون زمان برداشته و دیگه خیلی جاها دیگه شما اصلا ناخودآگاه اون کار خودش داره انجام میشه و فقط شما برداشت دارید و اون حالا ثروت باشه، اون شغل، اون کار باشه، اون زندگی خوشایند باشه، هر چی که باشه رو دیگه شما فقط دریافت میکنید. مهم اینه که توی زمان داشت که همون پرورش اون کار میشه شما جا نزنید و مستمر کار رو ادامه بدید. همین کاری که من الان دارم میکنم. درسته ممکنه حالا خیلی از ویدیوها رو خیلی از دوستان ببینن بگن بابا این چیه، این چرا اینجوری معامله میکنه، اصلا مدل معامله کردن اینجوری نیست. اشکال نداره، من دارم خودم رو پرورش میدم، دارم یاد میگیرم، دارم همش از شکست‌های خودم یاد میگیرم، بررسیشون میکنم. میبینید دیگه همه روال کار این حساب پراپ هم رو من ریز به ریزشو شما با من همراهید دیگه و میبینید که من کجا دارم میخورم زمین، کجا اشتباه میکنم، کجا دارم پیروز میشم، کجا دارم موفق میشم، کجا خوب کار میکنم، کجا بد کار میکنم، کجا استرس دارم، کجا اعتماد به نفس دارم و همه اینا رو شما دارید قشنگ ریز به ریز من قشنگ دارم بهتون نشون میدم. یعنی هیچ چیزی خدمت شما عرض شود که این وسط زیرابی نداره، یعنی چیزی کم و کس نیست، همش مشخصه، واضحه. من خود واقعیم
معامله واقعیم، حساب واقعیم، شماره حساب، مبلغی که میاد تو حسابم. یعنی شما از روز اول که من این حساب رو باز کردم ببینید ریز به ریزش رو، ثانیه به ثانیه و اون معامله به معاملهش رو خدمتتون عرض شود که میتونید ببینید و ببینید که چجوری این معامله، این حساب داره رشد میکنه یا نزول میکنه. در هر صورت بریم معاملات هفته گذشته رو ما بررسی بکنیم. 3 روز معاملاتی داشتیم و ببینیم که چیکار کردیم و چجوری کارمون رو انجام دادیم، آیا طبق پلن بوده یا نه. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض شود که بازار هنوز بسته هم نشده دیگه. امروز روز آخره. ما حضورتون عرض شود که بله میبینید چجوری حرکت کرده. دیروز ما معامله نگرفتیم ولی توی تایم بازار بورس امریکا میبینید که خیلی قشنگ یک حرکت زیبا انجام داده که حالا توش بودیم نمیدونم تو اون لحظه چطور بررسی میکردیم، ولی احتمال زیاد میتونستیم بگیریم یه تیپی 2، یعنی میتونستیم سود پنجشنبهمون رو هم بگیریم. ولی خب من دیگه چون پلن کاریم اینه که 6 تا ریوارد، البته یک کوچولو از 6 تا ریوارد کمتره، ولی خب من دیگه 6 ریوارد حسابش کردم دیگه. و اینکه چون معاملات خوبی هم زدیم دیگه من ریسک نکردم و استراحت دادم به خودم و دیدید که چجوری حرکت کرده. امروز هم که نزول کرده دیگه. خب ما بریم هیستوری هفته گذشته رو بیاریم. از همون 11 میشه، حالا 10 هم باشه مشکل نداره چون 10 دیگه تعطیل بوده دیگه تا امروز. خب این هیستوری معاملات هفته پیش من هست که 2 تا معاملهش مال دوشنبه بوده، یک معامله سه شنبه، یک معامله هم چهارشنبه. توی دوشنبه یک معامله ضررده داشتیم، یک معامله سودده داشتیم. سه شنبه یک معامله سودده و خدمت شما هست چهارشنبه هم که یک معامله فوق‌العاده داشتیم که حالا بررسیش میکنیم. خیلی معامله زیبایی بود و نقطه زنی بود و دقیقاً به اون نقطه‌ای که ما مشخصش کرده بودیم یک عکس‌العمل لحظه‌ای داشت و خیلی قشنگ و سریع رفت بالا. و اینکه ما حدوداً 6 تا ریواردمون میشه 3% سود که میشه $150 که حالا $145 شده دیگه. مشکلی نداره. میتونیم که یعنی نگاه کنید الان ما یک ضرر و 2 تا ریوارد که میشه 1 ریوارد روز دوشنبه داشتیم، 2 تا ریوارد روز سه شنبه داشتیم که میشه 3 تا ریوارد، 2 تا و نصفی ریوارد هم تو روز چهارشنبه داشتیم که حضورتون عرض شود میشه خدمتتون عرض شود که میشه 5.5 که حالا چون من یه مقدار توی ریواردام مبلغای بیشتری میگیرم از ریواردام، کلا با هم دیگه میگم حدوداً 3% میشد $150 که $145 ما سودمون شد دیگه، که همون نزدیک تقریبا 6 تا ریوارد شد. خب بریم بررسی بکنیم روزهای هفته رو ببینیم که من دیگه اینو فعلا لازم ندارم، میبندمش تا بریم روزهای هفته رو بررسی بکنیم. من اینو هم اول درست بکنم. خب میریم از روز دوشنبه. خب این روز دوشنبهمون بود که خدمت شما عرض شود که 11 می 2026 ما طبق پلنمون کار کردیم دیگه. توی باز شدن بازار من این سطوحی که مشخص کرده بودم به شدت حمله کرد به سقف. من این سقف رو که رد کرد چون سرعتش خیلی بالا بود، من یه مقدار عجله کردم تو ورود. میتونستم ورودم رو یه مقدار با طمأنینه تر انجام بدم که با صبوری انجام بدم که ضررم نخوام بکنم، ولی خب وارد معامله خرید شدم که قیمت خیلی پرسرعت اومد استاپ من رو زد. من تحمل کردم که به این کف برسه و با برداشتن این نقدینگی های این زیر من بالای این کف وارد معامله خرید شدم و تونستم که تیپی 2 بگیرم. حالا ویدیوشو میذارم ببینید. و روز دوشنبه ما با 1 ضرر و 1 سود
کارمون رو تموم کردیم دیگه، یعنی یک ریوارد مثبت داشتیم و اول هفته رو اینجوری شروع کردیم. روز سه‌شنبه بازار خیلی بازار جذابی بود، ولی خب یه مقدار استرس زیاد بود دیگه، چون یهو به شدت شروع کرد به ریزش. من نقاطم رو مشخص کردم. من خیلی فکر میکردم که چون اینجا یه FVG بود، کفای تقریبا مساوی و نقدینگی اینجا بود، گفتم احتمال داره بیاد نقدینگی بگیره بره بالا. اینجا یه مقدار تعلل کردم و گفتم اصلا نمیخوام وارد معامله بشم چون یه مقدار خطرناک بود، که خیلی قشنگ اومد به این FVG که FVG نزولی که ساخته بود عکس العمل نشون داد و پرسرعت ریخت زیر این کف. من دیگه واقعا تعلل کردم، باید وارد معامله فروش میشدم طبق پلنم، ولی خب ترسیدم چون یه تیکه اومده بود پایین، همین که اینترنت هم قطع و وصل میشد، همین که این یه تیکه چون اومده بود پایین، گفتم چون یه تیکه اومده احتمالم داره که یه تیکه یهو پرسرعت بره بالا، نقدینگی کف روز رو بخواد برداره، ولی تعلل کردم، باید طبق پلنم وارد میشدم اینجا. یه مقدار حقیقت ترسیدم به خاطر اینکه یه تیکه اومده بود پایین و هیچ اصلاحی نداشت. در هر صورت دیگه یکی از کف‌های کوتاه مدتی روز قبل رو مشخص کردم که کف مهمی هم بود که از همونجا من وارد معامله خرید شده بودم. همون رو مشخص کردم که با شکستش دیگه من طبق پلنم وارد معامله فروش شدم و قدرت بازار انقدر خوب بود که دیگه لگ آخرش رو من گرفتم دیگه، یعنی تیکه آخر نزولش رو من تونستم بگیرم و تیپی دوم رو گرفتم. میتونستم زودتر وارد شم، یه مقدار تعلل کردم، ولی در صورت طبق پلنم وارد شدم و تونستم که معامله سوددهی داشته باشم و خیلی بازار جذابی بود که دقیقاً همون قدر که اومد پایین رو بالا، بیشترش هم تو همون روز اصلاح کرد و اومد بالا، حتی نقدینگی‌های سقف رو هم برداشت. توی روز خدمتتون عرض شود که چهارشنبه که یک روز فوق‌العاده جذاب بود و یک معامله بی‌نظیر رو انجام دادیم. من تحلیلم رو انجام دادم، حالا ویدیوشو میذارم ببینید، برای ویدیویی روز سه‌شنبه هم حتما میذارم ببینید معامله روز سه‌شنبه. ولی به روز چهارشنبه خیلی جذاب بود که اخبار PPI هم بود که اخبار PPI خب مثل اخبار CPI که روز سه‌شنبه بود که باعث ریزش بازار شد، اخبار PPI هم میتونه باعث ریزش بازار بشه. ولی خب بازار چون روز قبلش ریخته بود زیاد و اصلاح کرده بود و سقف رو شکونده بود، میتونست که نوسان بزنه دیگه. ما نقاط مهم رو مشخص کردیم. من یه دونه FVG اینجا داشتم، این FVG که با این اوردر بلاک همپوشانی داشت. این FVG های خب میدونید که بازار کلاً در حال حرکت و به تعادل رسوندنه. شما عین مثلا دیوار اتاقی رو که مثلا میخواین نقاشی کنین، این رنگو که هی میکشید هی بالا پایین میکنید که اینا همش رنگه بهش بگیره دیگه، اون جایی هم که رنگ نگرفته بگیره. بازار هم دقیقاً مثل همینه، انگار که مثلا داره رنگ میکنه. یه سری جاها که وقتی میره بالا پاییناش رنگ نگرفته، میاد اینا رو که قشنگ همه رو بپوشونه و رنگاشونو بگیره. کلا کارش اینه که به تعادل برسونه دیگه. اگر بخواد یه صعود بزرگی هم بکنه، میاد پایین به تعادل میرسونه، بعد صعود میکنه، بعد دوباره میاد به تعادل میرسونه. کلا روال کار بازار اینه که به تعادل برسونه همه چیزو. من یه دونه FVG که با اوردر بلاک هم پوشانی داشت و خیلی مهم بود این اوردر بلاک، چون باعث شکست سقف قبلی شده بود و خیلی پرقدرت هم بود. نقطه مهمی به نظرم می اومد، حضورتون عرض شود که من مشخصش کردم. با باز شدن بازار دقیقاً وقتی باز شد خیلی پرقدرت نزول کرد. پرقدرت که نزول کرد حتی ببینید به من سیگنال فروش هم داد، حتی در حالت اینکه داشت نوسان هم میزد سیگنال خریدم بهم داده بود بالای کفم. یعنی من باید مثلا طبق روالم بالای کف و زیر کف معامله انجام بدم. ولی خب این FVG رو یک سطح معتبر خودم انتخاب کردم، یعنی اینجوری نبودش که من بخوام بگم که مثلا یه FVG، نه، من این سطح رو معتبرتر از این سطح بالایش انتخاب کردم و چون فاصله‌اش هم کم بود طبق پلنم من وقتی فاصله کم باشه وارد معامله نمیشه. من وارد معامله فروش نشدم و منتظر شدم که برسه به این FVG و گفتم که روی این FVG برسه من ریسکم رو انجام میدم. یعنی دیگه منتظر نمیمونم که سیگنالی بهم بده، این خودش واسه من حکم سیگنال داره، این FVG که با اوردر بلاک هست. و ببینید، بذارید من اصلا این فلش ورود معامله‌ام رو بردارم، ببینید چقدر قشنگ عکس العمل نشون داد.
ببینید به شدت دقیق، به شدت زیبا، یعنی دقیقاً خورد به FVG من و از همونجا رفت بالا. حالا میارم این چیز رو. دقیقاً از همینجا من وارد معامله خرید شدم و دیگه ولش کردم، منتظر موندم. اتفاقاً تیپی من گذاشته بودم تیپی 3، ولی خب اینجا دیگه خیلی داشت نوسا میزد. چون این FVG اینجا بود من دیگه ریسک نکردم. من تو تیپی 2 حتی ریسک فری کرده بودم، ولی گفتم که این احتمال داره از همینجا بیاد پایین تیپی 2 بزنه، بذار من حالا با یه سود بیشتری حداقل با تیپی 2.5 بتونم که از معامله بیرون بیام. که من با تیپی 2.5 از معامله خارج شدم و تونستم یه سود خیلی شیرین و دلچسب رو بگیرم، چون بازار یه مقدار گول زننده ای بود. یعنی اگر من بخواستم طبق پلنی که مثلا اگر اینجا رو مشخص نمی‌کردم، این سطح مهم رو مشخص نمی‌کردم، این سطح تقاضای مهم رو مشخص نمی‌کردم، سطح معتبر من میشد این کف. توی این کف من باید اینجا وارد فروش میشدم، قیمت یه ذره میومد پایین، میومد بالا، استاپ من رو میزد. بعد با این شرایط من باید وارد خرید میشدم، میومدم بالا، به تیپی 2 من نمیرسید، یکم از تیپی 1 هم میزد بالا، چون اگر اینجا من وارد میشدم حدود بالای تیپی 1 من میرسید، بعد دوباره میومد پایین. البته من اگر اینجا وارد میشدم بله استاپ منو میزد، دوباره میومد استاپ من رو تاچ میکرد. پس اینجا 2 تا ضرر رو من با شناسایی یک سطح معتبر بی‌نظیر تونستم که این 2 تا استاپ رو حذف کنم و یک معامله تک معامله زیبا رو بگیرم و دقیق. پس خیلی مهمه که سطوحی که مشخص میکنیم سطوح معتبری باشن و همجوری کشکی نباشن. این سطح معتبری بود، ولی همیشه به قبل سطوحتون نگاه بکنید ببینید این پشت چی دارید. این پشت میتونه 1000 تا داستان باشه. درسته بعضی اوقات هم جواب نمیده، مثل اینجا که مثلا اینجا FVG داشت، مثل دیروز، یعنی روز قبلش که FVG داشت، نقدینگی داشت، ممکن بود جواب نده. من مثلا اینو مشخص میکردم ممکن بود جواب نده و جوابم نداد اینجا. ولی من ریسک دیگه نمی کنم تو این یه تیکه. من خیلی جاها که میبینم که جای خطرناکی هست، FVG هست، اوردر بلاک معتبری میتونه باشه، ریسک نمی کنم. من اومدم ریسکم رو روی FVG و اوردر بلاک انجام دادم و تونستم یک سود شیرین و زیبا رو بگیرم که دیگه که همین معامله رو که زدیم ما تونستیم ضررهای قبلی رو هم جبران بکنیم و برگردیم به روال عادی و ادامه کارمون رو بتونیم در هفته آینده شروع بکنیم. و دیگه بستم دیگه معاملاتم رو تا چهارشنبه. دیگه دیدم حدود تیپی 6 رو من گرفتم، دیگه بستم، دیگه ریسک نکردم، نگفتم که حالا بذار یه 2 تا تیپی دیگه بگیرم، بذار شاید در صورتی که احتمالش خیلی بالا بود که من 2 تا تیپی دیگه هم میگرفتم. ولی به پلنم پایبند بودم، گفتم دیگه خب من الان 3 هفته با ضرر هی می اومدم بیرون، هفته رو بذار این هفته که با سود هستم سودم رو خراب نکنم و اون ذهنیت قدرتمند رو بذارم برای هفته بعد، ریسک نکنم. و اینجوری دیگه معاملاتم رو تو هفته به پایان رسوندم. بله، بررسی کردیم معاملات هفته گذشته رو و دیدید که چجوری حرکت کردیم و تونستیم که خدا رو شکر ضررهامون رو جبران بکنیم و برگردیم به روال عادی. و این هفته امیدوارم که هفته خوبی باشه برامون و بتونیم که به اون درصدی برسیم که بتونیم ریسکمون رو یک مقدار بزرگش بکنیم. خب من الان در حال حاضر 0.5% تو هر معامله ریسک میکنم. اگر بتونم 4% حسابم رو رشد بدم، خدمتتون عرض شود که میتونم از 0.5% به 1% ریسک حسابم رو بیارم و امیدواریم که حالا این هفته بتونیم این کار رو انجام بدیم. البته اینم بهتون بگم الان این مبلغی که توی حساب من هست، من یه بار دیگه بیارم ببینید. الان این مبلغی که توی حساب من هست 5190 تا، اینو باید 112 تاشو کم بکنم اگه یادتون باشه. حالا اگر دیده باشید مستمر ویدیوهای من رو، من 2 تا معامله زیر 1 دقیقه سودده داشتم که زیر 1 دقیقه سودش رو برای من حساب نمیکنه. یعنی من حدود $115 2 تا معامله کامل سود، یه دونم ریسک فری بود که اون ریسک فری هم زیر 1 دقیقه بود، حدوداً $3-4 بود.
اونم حدودا $110 $112 بود. $115 الان از این باید کم بکنید. در واقع حساب من $115 که از این کم بکنیم حدودا میشه 5075. در واقع حساب من $5075 نه $5189، چون اون سود من رو به هم نداد. من با شرکتم خیلی صحبت کردم که حالا تو این شرایط حداقل اون سود من رو به هم بدین، ولی دیگه گفتن این قانونه و قانون زیر 1 دقیقه برای همه هست و نمیشه که این کارو کرد. منم حالا احترام گذاشتم و گفتم مشکلی نداره. حالا من خودم تلاش میکنم که دیگه این رو انجام بدم. من الان حدودا 5 تا ریوارد فاصله دارم با اون درصدی که بخوام برسم به اون درصدی که ریسکم رو بتونم اضافه بکنم و ایشالله به زودی این کار رو انجام میدیم و اصلا این چالش رو پاس میکنیم که به حساب ریل دیگه متصل بشیم با امید خدا. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفا لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و تا هفته آینده که معاملات لایو رو ادامه میدیم شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.